کلمه هایی که فتح دارن آنها را بسم الله. احمد جان تصویر رو روی صفحه برای خواهرمون نشون بدید که کلماتی رو که تصویر صفحه الان پیش شما هست خواهرم. شاید چند ثانیه طول میکشه تا تصویر به شما برسه. تصویر رو الان فکر کنم دیگه باید داشته باشه. تصویر صفحه روی تلویزیون پیش شما هست کلمات؟ چوپی پاکستان از من. خب الان کلماتی رو که روی صفحه تلویزیون رو نگاه بکنید شما. الان روی صفحه تلویزیون از خط اول شروع بکنید به خواندن کلمات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بارک. احسنتم. کلمه بعدی؟ جدع. احسنتم. بعدی؟ و همزه نیست. ث و همزه هست روش فتحه است. بله این حرفی که الان اینجا میبینید این حرف بله. یک کمی سریعتر هم تلاوت بکنید. ثعر کاملا درسته. یک کمی سریعتر. خواهرم یک لحظه اجازه بدید. کلمه ثعر رو یک بار دیگه تلاوت بفرمایید. یک کمی با سرعت بیشتر. ثعر یک بار سریعتر هم بخونید. ثعر ثعر. بله احسنت. خط کلمه بعدی. کلمه بعدی دمع. احسنتم. کلمه بعدی ذهب. ماشاءالله. متشکرم. تشکر میکنم از تماس شما. درود شد استاد. بسیار عالی بود. درود کردم استاد. بسیار خوب بود ماشاءالله. اگر سوره حمد هم دوست دارید تلاوت بکنید در خدمت شما هستیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. ماشاءالله. بفرمایید. بسیار پزمان این برنامه های خوبت آمدیم. میخواستیم با ما بسیار بیاموزونید چون که ما بسیار خطا میکنیم در وقتی خواندن. هرچند در نزد استادان تعلیم گرفتیم الحمدلله ولی باز به خطاگی ها راه میدیم و از شما خواهش داشتیم که این گونه برنامه های آموزنده تان زیاد گردانید. جزاک الله خیرا به همه استادان بزرگواری مثال حق دیگر. الله تعالی شما حفظ کنه. جزاک الله خیرا. سلام علیکم. متشکرم. لطف کردید. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. نورالله هستم از افغانستان. خوش آمدید نورالله جان بفرمایید. شما در تمرین ما مشارکت میکنید یا در سوره هم؟ هر کدوم شما راحتین. برای ما که فرقی نمیکنه هر کدوم شما. پس تمرین احمد جان تصویر صفحه رو بدید تا بهشون برسه که این کلماتی رو که انشاءالله روی صفحه میاد خط اولش رو خواهرمون تلاوت کردن یعنی قرائت کردن به تعبیر دقیق تر و از خط دوم انشاءالله شما شروع بکنید به خوندن. اینا همه کلماتی هستن که با فتحه که درس امروز ما بودن قرار گرفتن. بسم الله. هر وقت تصویر به شما رسید خط دوم شروع بکنید به خوندن. تصویر رو دارید؟ چند ثانیه این مقداری تا تصویر به شما برسه طول میکشه. بعد دیگه الان پیش شما باشه تصویر. خط دوم تصویر رو دارید انشالله؟ بله داریم. خط دوم رو اینجا خط دوم رو که مشاهده میکنید خط دوم رو شروع بکنید بخونید. بسم الله نیاز نیست. الرحمن الرحیم. نیاز بسم الله نیست چون کلمات. بسم الله شروع کنید. بله. رقاق نه زیاد نکشید. ر زیاد نکشید برادر نورالله جان. را یکی بریم. اول آرام آرام بریم. را کا و را
ركض أحسن. بعدي صرف أحسنتم. صرف بله. بعدي قدر بله. قدر بعدي عرف غير زاد نكشين. عرا نشه. عرفنا. عرفه. زیاد نکشین، حرکات رو زیاد نکشین. فتح اگر زیاد بکشین باز تغییر میکنه، چیز دیگه میشه مد که باز جلوتر میگیم. عرف نشه. عرفه. بله تکرار کنید همین کلمه رو. عرفه. احسنت. بله بعدش غدار باز همون شد. غدر. احسن. نکشین، زیاد کش ندین. غدر نشه. غدر. متشکرم از تماس شما نوردا جان، لطف کردید. متشکرم، خیلی ممنونم از تماس شما. الله تعالی شما رو نگه داره. السلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خسته نباشید استاد. سلامت باشید. خودتون معرفی می‌فرمایید؟ سارا هستم از ایران. سارا خانم از ایران، خوش آمدید. من براتون سوره فاتحه رو بخونم. بفرمایید خواهرم، بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. احسنتم. ماشاءالله. امر دیگری هم دارید خواهرم؟ مرسی از برنامه خوبتون. خدا متشکرم. موفق باشید. اجازه بدید که من دو سه تا سوال هم چون باقی مونده و یک تمرین بیشتری هم داشته باشیم در بحث فتحه که در پایان برنامه یک جمع‌بندی کرده باشیم از درس امروزمون. ان شاء الله باز اگر فرصتی شد تماسهای شما رو داریم. احمد جان صفحه رو برای بینندگان عزیز نشون بده. دو خط اول رو که بینندگان عزیز براتون قرائت کردن، ما از خط سوم شروع میکنیم دوباره و گفتیم که حرکت فتحه حرکتی است که روی حروف قرار میگیره. این حرکتی که بالای این حروف هست، این حرکت ها همشون اسمش فتحه است و ما هر وقتی که این حرف روی هر کلمه حرفی قرار گرفت، این حرکت روی هر حرفی قرار گرفت، یک صدای ا اون حرف میگیره، اما نباید زیاد کشش بدیم که حالت کشیده و مد به اصطلاح پیدا بکنه. یعنی مثلا این کلمه که الان فلش روش هست، تا را د، تا را د، طارد، طارد، اینجوری نشه طارد، این کش نه، یا طارد نشه، تا را د، طارد. کلمه بعدی شا را د، شاراد، شراد، شاراد، شراد. کلمه بعدی خوا را ما، خرام، خرم، خرم. بعدی تا را ک، تا را ک، تراک، تراک. کلمه بعد زعم، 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 زعم. این از این تمرین برمیگردیم باز یک تمرین دیگه هم به همراه شما عزیزان داشته باشیم. صفحه بعدی رو با هم دیگه میبینیم. خط اول لعن، لعن، لعن. خط کلمه بعدی کذب، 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 کذب. کلمه بعدی کفر، کفر، کفر. بعدی رجع، رجع، رجع. بعدی وضع،
وضع وضع وضع. خط دوم شرح شرح شرح. نزل نزل نزل. کلمه بعدی سرق سرق سرق. شما هم به همراه هم بنده حتما تکرار میکنید. شکر شکر شکر. کلمه بعدی سکت سکت سکت. کلمه بعدی خط سوم قتل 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 قتل. کلمه بعدی خلق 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 خلق. وعد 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 وعد. وقع وقع وقع. كتم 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 کتم. فقط عزیزان حواستون باشه که ما این اول که یکی یکی میگفتیم این فقط به خاطر این که متوجه بشیم اصلش باید سر هم خونده بشه و زیاد کش ندیم حرکات رو. حرکت فتح اگه زیاد کش دادیم باز الف میشه یا مد میشه که باز مشکل ساز میشه. این فقط به همین حد ا ب ت ث مثلا به همین قدر اکتفا بکنید. تمرین بعدی رو برای شما عزیزان میبینیم. صفحه بعد صفحه سوم بلع بلع. ببینید بلع کش نمیدیمش کنم با یا لا یا ع نمیشه نه بلع بلع بلع. بعدی ثبت ثبت. شما نیازی نیست که اول حتما یکی یکی بخونید، مرتب پشت سر هم بخونید. ثبت یعنی در هنگام تلاوت اینجوری پشت سر هم خونده میشه. ثبت به خاطر تمرین بهتر یکی یکی جدا راحت تر فهمیده میشه. جمع جمع. حمل حمل. سجد سجد. دفع دفع. ذكر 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 ذكر. زهد زهد زهد. ظهر ظهر ظهر. شكر شكر شكر. فقد فقد فقد. طلع طلع طلع. كتب كتب. غلب غلب. نفع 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 نفع. ممنونم احمد جان. اینها تمرینی بود که مال درس امروزمون بود. درس امروزمون درس فتحه بود. حروف الفبای عربی 28 حرف داره. همون حرف‌های فارسی هستن. هر 28 تا در فارسی هم هست. فقط 4 تا کمتر از فارسی داره. پ ژ چ و گاف گچ پژ به تعبیر ساده تر. و حرکت فتحه حرکتی که روی حروف قرار میگیره و صدای ا اضافه میشه به اون حرف. و مثال‌هاش رو هم گفتیم. و هر الفبای عربی هم هر کدوم یک اسمی دارن که همون رو در فارسی استفاده میشه. فقط یک الف به مثلا با تا ثا جا ها اینا اضافه میشه. بازم گفتم جا جیم سر جاش نمیدونم چرا این طول صف میاد. اجازه بدید که سوال‌هایی هم که عزیزان داشتن رو پاسخ بدیم که حداقل پاسخ سوال‌های عزیزان رو هم داشته باشیم. درباره خواهرمون که از بحث سوره بقره پرسیدن، رسول صلی الله علیه و سلم فرمود که قرآن در سوره خانه‌ای که سوره بقره خوانده بشه شیطان گریزان نیست. در این روایت سوره بقره گفته شده، یعنی کامل ذکر شده. یعنی سوره بقره وقتی میگیم یعنی 286 آیه کامل. اما خب در روایت‌های دیگری ما داریم مثلا که رسول صلی الله علیه و سلم فرمودن اگر دعای آخر سوره بقره رو از آیه 285 و 86 آمن رسول به بعد رو کسی تلاوت بکنه در اون شب از شر هر گونه شیطان و جنی در امان خواهد بود. و اون
اون هم باز روایتی هست که در جای خودش محفوظه. هم پس میتونیم به همون دعای آخر بقره، البته خب شکی در نیست که هرچی تلاوت بیشتر باشه عبادت و افضلیت و ارزشش بیشتر هست و کسانی که کل سوره رو بخونن اجر مقامشون خیلی بیشتر از کسانی است که دعای آخر رو بخونن. اما در این باب هست روایتی که رسول صلی الله علیه و سلم فرمودن کسی که دعای آخر رو شب بخونه در امان خواهد بود از هر جن و شیاطین. درباره برادرمون که فرمودن سوره کوثر در شأن که نازل شده است، در نزد اهل سنت چند روایت درباره سوره کوثر هست که گفته میشه وقتی که آمدن و مشرکین رسول صلی الله علیه و سلم رو متهم کردن که تو ابتر هستی و یعنی فرزندی بعد از تو پسری نمانده است که نسل تو رو ادامه بده، این سوره نازل شد و میتونه که یکی از این سه مورد باشه که اینجا کوثر به معنای لغوی بگیریم، یعنی خیر کثیر که الله تعالی خیر کثیر به تو داد، یعنی این امت یک میلیاردی که ما هستیم مثلا این همه فرزندان تو هستن و همه تا روز قیامت راه تو رو ادامه میدن و انگار که همه اینها فرزندان جان بر کف تو هستن و نگران این موضوع نباش. موضوع دوم میتونیم به اشاره بکنیم به حوض کوثر که در روز قیامت داده میشه و اون هم بی ارتباط به این موضوع نیست، باز هم که مسلمان ها فقط از اون حوض که فرزندان رسول صلی الله علیه و سلم هستن، فرزندان معنوی ایشون در روز قیامت آب میخورن و در بهشت چشمه‌ای که از بهشت سرازیر میشه و به کفار نمیرسه و این یک نوع توبیخی بود به اونها و میتونه معنای سومش هم در شأن بانوی بانوان عالم فاطمه زهرا سلام الله علیها باشه و اینکه ما به شما فاطمه زهرا رو عطا فرمودیم و این فاطمه زهرا از نسل ایشون ذریه رسول صلی الله علیه و سلم باقی میمونه و در مقام فاطمه زهرا بانوی بانوان عالم و بزرگترین بانوی تاریخ بشر هیچ شک و تردیدی نیست و یکی از شأن و نزول ها میتونه که این باشه. به هر حال این نظر اهل سنت درباره این سوره کوثر هست. درباره برادرمون که پرسیدن که آیا شماره آیات، خواهری که پرسیدن شماره آیات رو حفظ نکردن، تماسشون گرچه قطع شد سوالشون کامل نموند. ما در برنامه حفظ قرآن خواهرم اشاره کردیم برای عزیزانی که میخوان تخصصی حفظ بکنن شماره آیات رو پیشنهاد کردیم. هرگز عرض من این نبوده، شاید حالا برداشت شما چیز دیگری بوده، هرگز نگفتیم باید حفظ بشه و حفظ شماره آیات برای عزیزانی که دوست دارن تخصصی حفظ بکنن پیشنهاد میشه که با شماره آیات حفظ بکنن، علیرغم اون چیزی که فکر میشه کار سختش کار سختی نیست و آسان‌تر است. البته سوره جزء صیام 28 و 29 رو من خودم پیشنهاد نمی‌کنم کسی جزء صیام رو با شماره آیات حفظ بکنه، علاوه خصوص عزیزانی که از آخر شروع می‌کنن به حفظ قرآن، جزءهای آخر صیام 29 28 هرگز شماره آیات حفظ نکنید، هرگز حفظ نکنید چون سخته و تعداد زیاد. ما در جزء صیام بیش از 1000 آیه داریم از لحاظ محتوا و از لحاظ تعداد و این زیاده، یعنی سخت. آیات کوچیکه، شماره آیات خیلی اذیت میکنه. از جزهای آخر اصلا شماره آیات حفظ نکنید. فعلا عزیزانی که میخوان شماره آیات حفظ کنن از اول سوره بقره شروع بکنن و از ابتدای سوره بقره با شماره آیات حفظ بکنن. در جزهای آخر هیچ نیازی نیست به شماره، علاوه بر اینکه در حالت کلی هم حفظ نکردن شماره آیات هیچ نقصی در ارزش حفظ قرآن کریم نداره و نه سنته نه واجبه و حالا شاید مستحب بشن برای عزیزانی که تخصصی میخوان در باب قرآن کریم کار بکنن، بگیم مستحبه، اما نه واجبه نه سنته که بگیم حتما ترکش مشکل ساز بشه، نه و هیچ اجباری هم نیست. و خیلی هستن که شماره آیات حفظ نیستن، خیلی هم مسلطن به قرآنشون و ارزش و جایگاه خودش رو داره، هیچ شکی در این نیست. اما عزیزانی که دوست دارن با شماره آیات حفظ بکنن از ابتدا شروع کنید، از آخر جزء آخر رو، علل خصوص 3-4 جزء آخر و 3 جزء آخر رو من هرگز پیشنهاد نمی‌کنم عزیزان با شماره آیات حفظ بکنن. امیدوارم که سوال دیگری از قلم من نیفتاده باشه و ان شاء الله در برنامه بعدی هم استاد عبدالرحمن فاتح ان شاء الله در خدمت شما خواهد بود با ادامه همین مسیر و درس دوم ان شاء الله و به همین شکل ان شاء الله یاری بکنید برنامه خودتون رو. من تشکر میکنم از همه عزیزانی که ما رو در این برنامه یاری کردن، از عزیزانمون در اتاق کنترل کرده خودکار منم افتاد و عزیزانی که در اتاق کنترل با ما همراه هستن و یاری کردن، محمد جان و احمد جان و فرید جان و عبدالله عزیز و بزرگوار و همه عزیزانی که تماس گرفتن، علل خصوص نونهالان عزیز عمر جان و هایده خانم فکر کنم و اون قاری گمنامی که اسمشو نگفت. الله تعالی همه شما رو حفظ بکنه و بعد از برنامه هم ان شاء الله میتونید ساعت‌های بازپخش این برنامه رو مشاهده بکنید و از همه شما عزیزان تقاضای دعا داریم. الله تعالی همه شما عزیزان رو در رحمت و فضل خودش قرار بده. سلام الله علیکم و خدا یار و نگهدارش.